مریم وایس. من میخواستم تنهایی با حرف بزنم. امروز بعد از سالها تونستیم همدیگه رو ببینیم. تو شاید از من خجالت میکشی، نمیدونم، شاید مضطرب شدی. بله. نه خیر. خب راستش من آره فهمیدم. تو خیلی عوض شدی، خیلی خوشگل شدی. قبل از این من هر وقت شریک زندگیمو تصور میکردم دختری مثل تو توی ذهنم میومد. قبل از اومدن برای ازدواج آماده نبودم. نمیدونم چرا. فکر میکردم که برای ازدواج هیچ وقت نمیتونم آماده بشم. اما امروز وقتی تو رو دیدم نگاهمو نمیتونستم بردارم. شاید دل باختت شدم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.